شب آرامی بود. در ساحل وایکیکی هاوایی بعضی خانواده ها هنوز کنار دریا نشسته بودن. بچه ها بازی می کردن، عده‌ای موسیقی گوش می دادن و هیچ کس تصور نمی کرد تا چند ثانیه دیگه آسمون جوری بشه که هیچ انسانی تا اون روز ندیده بود. ناگهان شب مثل روز روشن شد. نه صدای هواپیما می اومد، نه رعد و برقی در کار بود. فقط نوری خیره کننده که سراسر آسمون رو پوشوند. بعضیا از زیبایی منظره ماتشون برده بود. بعضیا وحشت زده فقط به آسمون خیره مونده بودن. و درست در همون لحظه صدها کیلومتر بالاتر از سرشون توی فضا اتفاقی افتاده بود که قرار بود آینده فناوری بشر رو تغییر بده. اون شب آمریکا فقط یک بمب هسته‌ای رو منفجر نکرد. تقریباً داشت ثابت می‌کرد که انسان میتونه عصر فضانوردی و فضاپیماها رو با دست‌های خودش نابود کنه. سلام، به پرشین اسکرول خوش اومدید. جنگ سرد فقط رقابت آمریکا و شوروی بر سر قدرت نبود. رقابتی بود که گاهی دانشمندان و فرماندهان نظامی رو روبروی هم قرار میداد. یک طرف میگفت ما هنوز نمیدونیم اگه یک بمب هسته‌ای رو در فضا منفجر کنیم چه اتفاقی میفته. طرف دیگه فقط یک جواب داشت برای اون سوال. پس باید امتحانش کنیم. همین طرز فکر یکی از خطرناکترین آزمایش‌های تاریخ رو رقم زد. آزمایشی که نشون داد بعضی سوالها شاید هرگز نباید پاسخ داده بشن. اوایل دهه 1960 رقابت فضایی به اوج رسیده بود. هر موفقیت آمریکا یا شوروی فقط یک پیروزی علمی نبود، پیامی سیاسی و نظامی برای طرف مقابل محسوب می‌شد. در همین فضای پرتنش، ارتش آمریکا سوالی مطرح کرد که تا اون زمان هیچ کشوری جرأت آزمایش اون رو نداشت. اگر یک بمب هسته‌ای رو صدها کیلومتر بالاتر از زمین منفجر کنیم، آیا پالس الکترومغناطیسی اون میتونه سامانه‌های ارتباطی و رادارهای دشمن رو فلج کنه؟ از نظر نظامی این ایده وسوسه کننده بود، اما همه با اون موافق نبودن. بعضی از دانشمندان هشدار میدادن که هیچ کس واقعاً نمیدونه انفجار هسته‌ای در چنین ارتفاعی چه پیامدهایی خواهد داشت. اونها نگران بودن که بشر در حال دستکاری محیطی باشه که هنوز شناخت کاملی از اون نداره. با این حال تصمیم گرفته شد. نام این عملیات رو گذاشتن استارفیش پرایم. کلاهکی هسته‌ای با قدرتی حدود 100 برابر بمب هیروشیما روی یک موشک نصب شد. موشکی که قرار بود تا ارتفاع حدود 400 کیلومتری زمین بالا بره. تقریباً همون ارتفاعی که امروز ایستگاه فضایی بین المللی در اون مدار میچرخه. وقتی شمارش معکوس آغاز شد، دیگه راه بازگشتی وجود نداشت. 9 جولای 1962 ساعت حدود 11 شب موشک به نقطه تعیین شده رسید. چند ثانیه سکوت و بعد انفجار. اما اونچه که مردم دیدن هیچ شباهتی به انفجارهای اتمی روی زمین نداشت. در خلأ فضا خبری از ابر قارچی نبود. در عوض گویی خورشیدی کوچک در دل آسمون متولد شده باشه. آسمون اقیانوس آرام با رنگ‌های سبز، بنفش و سرخ درخشید. شفق‌های مصنوعی که دیدنشون در اون عرض جغرافیایی تقریباً غیر ممکن بود. برای بسیاری از مردم منظره شگفت‌انگیز بود. بعضی‌ها از خونه بیرون اومدن. بعضی کنار ساحل ایستادن و فقط تماشا کردن. شاید حتی فکر می‌کردن شاهد یکی از زیباترین شب‌های زندگیشون هستند. اما چیزی که اونها نمی‌دیدن بسیار ترسناکتر بود. همون لحظه که مردم محو تماشای این آسمون رؤیایی بودن، موجی نامرئی با سرعت نور در حال حرکت بود. موج عظیم انفجار تا حدود 1500 کیلومتر گسترش پیدا کرد. چراغ‌های خیابون خاموش شدند. بخشی از خطوط تلفن از کار افتاد. سامانه‌های امنیتی دچار اختلال شدند.
زیباترین تصویر اون شب همزمان با آغاز یکی از خطرناکترین پیامدهاش بود. اما خسارت اصلی نه روی زمین بلکه بالای سر همه ما اتفاق افتاد. انفجار میلیاردها الکترون پر انرژی تولید کرد. این ذرات در میدان مغناطیسی زمین گرفتار شدند و کمربندی مصنوعی از تشعشعات رادیواکتیو در اطراف سیاره ساختند. دانشمندان انتظار چنین چیزی رو نداشتند. در سال 1962 هنوز تعداد ماهواره‌ها زیاد نبود، اما همون تعداد کم آینده عصر فضا رو نمایندگی می‌کردند. یکی پس از دیگری این ماهواره‌ها از میان اون کمربند مرگبار عبور کردند. تشعشعات به پنل‌های خورشیدی و مدارهای الکترونیکی اونها آسیب زد. بعضی از کار افتادن، بعضی دیگه برای همیشه خاموش شدن. در نهایت حدود 1/3 ماهواره‌های فعال جهان نابود شدن یا آسیب جدی دیدن. تلخ‌تر این که بخش قابل توجهی از این خسارت به ماهواره‌های خود آمریکا وارد شد. کشوری که میخواست برتری فناوریش رو به نمایش بذاره، ناخواسته بخشی از همون فناوری رو نابود کرده بود. گاهی خطرناکترین ضربه از طرف دشمن وارد نمیشه، از طرف خود ماست. ستارفیش پرایم فقط یک آزمایش شکست خورده نبود. این اتفاق زنگ خطری برای همه قدرت‌های جهان شد. همه فهمیدن که اگه انفجارهای هسته‌ای در فضا ادامه پیدا کنه، ممکنه زیرساخت‌هایی از بین برن که کل تمدن مدرن به اونها وابسته است. به همین دلیل تنها 1 سال بعد آمریکا، شوروی و بریتانیا پیمانی رو امضا کردند که آزمایش‌های هسته‌ای در فضا، جو و زیر آب رو ممنوع می‌کرد. گاهی سیاستمداران از روی اعتماد توافق نمی‌کنن، از روی ترس توافق می‌کنن و استارفیش پرایم یکی از همون ترس‌ها بود. اون شب نور انفجار فقط چند دقیقه در آسمون دیده شد، اما اثرش مدت‌ها در مدار زمین باقی موند. این داستان فقط درباره یک آزمایش هسته‌ای نیست. داستان لحظه‌ایه که انسان فهمید قدرتش از خردش جلو افتاده. امروز هزاران ماهواره بالای سر ما میچرخن. اینترنت، GPS، بانکداری، هواپیماها، پیشبینی آب و هوا و حتی همین ویدیویی که احتمالاً الان روی گوشی یا کامپیوترتون میبینید به همون آسمونی وابستن که یک بار انسان تصمیم گرفت در اون بمب اتم منفجر کنه. ما الان بیشتر از هر زمان دیگه‌ای به فضا وابسته ایم و شاید به همین دلیل بیش از هر زمان دیگه‌ای باید از اون محافظت کنیم. اگه چنین آزمایشی امروز با وجود هزاران ماهواره فعال تکرار میشد، به نظر شما اولین چیزی که در زندگی روزمره ما از کار میافتاد چی بود؟ اینترنت، GPS، ارتباطات جهانی یا شاید چیزی که حتی هنوز به اون فکرم نکردیم؟ نظرتون رو حتما توی کامنت ها بنویسید. اگه از این روایت واقعی لذت بردید، ویدیو رو لایک کنید و برای دیدن داستان‌هایی که مرز میان تاریخ، علم و تصمیم‌های باور نکردنی بشر رو روایت می‌کنن، کانال پرشین اسکرول رو سابسکرایب کنید. تا داستان بعدی، یادتون باشه بعضی از عمیق‌ترین زخم‌های تاریخ رو فقط زمین نخورده، بلکه تو دل تاریکی فضای بالا سرمون ثبت شده. جایی که اثرش سالها بی صدا بالای سر هممون سنگینی میکنه.